ҷотун барои онҳоест ки кори ҳалолу босифат мехоҳанд. замоне дарёнавардони аврупо хостанд ранге ёбанд ки бо оби шӯри баҳрҳо муқовимат кунад. олимон баъд ҷотунро рӯй кор оварданд. рангҳои пурҷило, махмалину поянда барои дару девор, панҷараву чӯб ва оҳан аст ки аз боду борону зангору тӯфон наметарсад. меҳмонхонаҳои панҷситорадори Дубай аз даруну берун, аксар меҳмонхонаҳои аврупову ғарб, киштиҳои азими ҷаҳонгард аз девору ҷиҳоз сар карда то чӯбу тахта бо ҷотун рангрезӣ шуданд. инак ҷотун истеҳсоли Норвеж аз Аврупо аз дасти аввал бемиёнарав ба Тоҷикистон омад. пешниҳод аз мо, интихоб аз шумо. суроға шаҳри Душанбе, кӯчаи М Қурбон 4 ва бозори Кушониён, даромадгоҳи 7. телефонҳо 109 00 1000 918 64 10 61. ҷотун, рангҳои ҳамеша шодиовар. چرا اکا اصلانشو؟ چرا پدر نه؟ اکا اصلانشو همین خیل اکا در من موند. نتونستی پدر بگویی؟ نتونستم. هیچ وقت ما هم نگفتم، اون کس هم خدا رحمتشون کنن نگفت. پسر نگفت؟ پسر نگفت. دادر تبریک گفت توی مبارک؟ توی ما خوش آمده یادم است. دادر گفت یا بچم؟ با توی خانواده ما، با توی عائله ما. همچون بچه و دادر در یادم نیست که کسی تا هست ببینم میبینیم. ولی در زندگی چی بچم نگفتی؟ گاه از دیگران میشنیدم که گاهی نیک روبرونه. این اصلا شو پدر رو کی نوشته کردید؟ این بعدی وفاتش است، چون تلفن بعدی وفات. چرا بعدی وفاتش پدر شد؟ کجای وجدان عذاب داد؟ عذاب میداد گذاشتن نام پدر. هیچ وقت احساسی پشیمانی نکشیدید که در زنده بودنش اسمش رو پدر می نوشتید و میدید؟ درود عرض میکنم به دوستداران برنامه نگفته ها. طوری که میدونیم از رحلت هنرمندی کبیر، بزرگ و بی‌تکراری ملت تاجیک اصلان شاه رحمت الله مدت گذشت. زخم هایم تا یک اندازه شفا یافتند، هرچند این زخمی از دست دادن یک عزیز، یک انسان قریب هیچ وقت شفا نمییابد، اما دردها کمی تسکین مییابند، آرام میشوند و میگذارند که انسان باز نفس بکشد، زندگی بکند. و همین خاطر بعد چند ما پسری شادروان اصلان شاه رحمت الله شهرت رحمت الله رو دعوت کردیم به برنامه. من حضور شهرت را به همه بیننده ها مبارکباد میگویم. سلامت باشید. تشکر زیاد آرزو جان برای دعوتتان. بسیار می‌نادر است. گفتم زخم ها شفا یافتند، کمی دردها ساکت شدند، درست است؟ با جای ها با جای نه، چون اگر یک روز مثال بگیریم از سبب دووده و پرو از پای زندگی اگر فراموش شود، روز دوم حتما یا در خواب می‌دراید یا بگیم در پیش رو یا شب به وقتی خواب رفتن. حتما من همیشه شب ساعت 3-4 میخیزم، پیش رویم هست. چون همیشه فکر میکنی که حالی هست، حالی هم حاضر زنگ میزنم تا حاضر تلفنش در دست من است و همیشه خواص هستم که یک روز یکی میگه واتساپ گیریان چی نوشته شده اسمش در تلفن شما؟ اکای اصلان شاه. میتونیم ببینیم؟ حاضر اکای اصلان شاه. حاضر یک لحظه. اکای اصلان شاه نه، این من ایواز کرده بودم. اصلان شاه اتیت. اصلان شاه اتیت. اصلان شاه پدر. اول اکای اصلان شاه بود. چون نمره دیگر داشتم. بعد تلفنی دیگریم ده اکای اصلان شاه است، من میتونم روان کنم. تلفن در اینجا نیست. اصلان شاه پدر با اصطلاح روسی که اتیس. نه، در این تلفن اصلان شاه پدر است، ولی گفتید که در تلفن قبلی اکای اصلان شاه بود. چرا اکای اصلان شاه؟ چرا پدر نه؟ خیلی که قبلا هم در نگفته های شما در شاهنبری گفته بودم، اکای اصلان شاه همین خیل اکا در من ماند. این تلفن بعدی مرگش است که در اینجا همچون اصلان شاه پدر آمده است. این بعدی مرگ است و تا گذشتنشون برای من همچون اکای اصلان شاه ماند. چون که خودش هم میگفت که شهرت شاه پسری پدرم، دادری کنجکی هم است. چون که پدر بزرگ شما رو کلان کرد. بله. چون پدر بزرگ ما قبلا هم گفته بودیم، چون پدر بزرگ ما رو کلان که کرد، من همچون اکای اصلان شاه هم خیلی ماند. نتونستی
کدام وقت پدر بگویی؟ نتونستم. اگر نباشند میگفتم. در پیش در ایشان حضورشان در حضورشان شرم می‌داشتم. هیچ وقت نگفتی در حضورش نگفتم. پدر؟ هیچ وقت ما هم نگفتم. اون کس هم خدا رحمتشان کنن نگفت. که پسر من- نگفت؟ پسر نگفت. گفت این دادرمه. این دادرم است. و از این ما یگان وای نداشتیم. از این وای نمیشدیم چون که این در شکل بفهمید. یک گلایه در دلت باقی نه بود؟ نه آخه همین است که هیچ نموند. خوب است چون ما خود رو بگیم به اصطلاح روسی کامفورت حس میکردیم مثل برادر دادر. اما میخواستید که پدرش بگویید؟ من در این باره فکری نکردم چون پدر من اونی که مرا به وایه رساند و اونی که من زن داد اونی اویلادار کرد و در توی ما اکه اصلا شاید بگیم پدر دعوت کردیم. همچون مهمان آمد. همچون مهمان دعوت کردیم. اینکه در توی دامادی با بله. من حیث یک مهمان آمد. آمد. اینکه مثلا پدروار توی رو تأسیس نداد و تشکیل نکرد، خرج و مرج توی رو برداشت نگرفت، سختت نمیرسید؟ نه ما چو جوان بودیم نمیدونیم کی توی میکند کی نمیکند. پروای همین اساس زنگیری اینی که مصرف کی میکنه در کجا میکنه مال کی خرید در برم بود. مسئله پدروار خوب است یک چیز رو بگویم که در وقت ختم شدن یعنی که انجام یافتن توی من اکه اصلا شو پدر سخن گرفت همه تشکر زیاد گفت خوش آمدید گفت میمونا را این کمی هم باران هم میبارید ماه نوامبر بود و این یادم هست که اصلا شو اون که سخنی انجام بردوش خود گرفته همه خوش آمدید گفتن یعنی که این معنی اونم میدید چی گفت؟ دادر تبریک گفت توی مبارک؟ توی ما خوش آمدید یادم است نور دادر گفت یا بچم؟ با توی خانواده ما با توی اویله ما بچم همچون نگفت؟ بچه و دادر در یادم نیست که کسیت هست اگه ببینم میبینیم ولی در زندگی چی بچم نگفتی؟ گاه از دیگران میشنیدیم که گاه نه که روبرو نه روبرو بچم نگفت؟ نه ما وقتی زنگ میزنم ما کس نشد چخیر نه ساز شهرت من میخوام که از همین چیز فاجعه بسازم ولی نمیخوای به سمت فاجعه بروی چرا؟ چون فاجعه نیست چون من قبول کردم اونم قبول کرد همین اصول زندگی همون رو باری در زندگی بچم نگفته باشد این دردآور نیست؟ نه چون دا حاضر میگویم که من قبول داشتم که پدر بزرگم بابام آتمه پدر باشد. بله من همین نو رفتنم هفته پیش بود با کلوب راست منزل رفتم آتا جان گفته دعا کردیم شاهدم دارم یعنی که همون موند همچون پدر و بیبیم همچون مادر گرچند من میدونم که پدر مادرم دیگر است گلچهره بانو و اصلا شاه هستند لیکن قبول کرده نتونستم که گرچند عمرم از 50 گذشت من هم صاحب نبیره ها هستم و میدونم چرا همین خیلی موند. عمر شهرت از 50 گذشت دقیقاً حرف بزنیم اگر 52 52 اما شهرت در اصل مثل جوانی 32 ساله میتابد. چشم نکنی چشم نرسد با شهرت جان چشم نرسد خیلی جوان میتابد به نظر سببش چی است؟ بی‌پروایی یک مثلا شد و خرسند زندگی کردن دو یا یگان اسرار دیگر دارد؟ یگان اسرار ندارد آرزو جان راست گپ بگویم همون مشکلات و پرابلمایی که در همه هست در ما هم هست ما هم در همون ترالبوس و اتوبوس میرویم ما هم قرض میگیریم ما هم کردیت بانک داریم ما هم دیگر همین مشکلاتی که در همه هست ما مثل همه یعنی که اون سیری که شما میگه جوان میمونه ارسی یکون پدر من هم همین خیلی جوان میگفتن اون را مادرم هم خیلی بر وقتی بعد گذاشتن لیکن از اون خاله هایی که میبینم بسیار جوان هستن احتمالیت اون است که این طبیعتاً ارسی باشد طبیعتاً هستین با مشقت وزن رو نگه میدارید؟ من میکوشم که حاضر وزن رو سر دادم یعنی که زیاده از 80 شده است حاضر اگر اهمیت دادید ما حاضر یک آش بسیار بامزه از دست آرزو جان خوردیم نوشی جان و تشکر زیاد و اگر اهمیت داده باشه من نان نخوردم من نان نخوردم بله و با شما هم توصیه دادم که نان نخرید چون که همون نان و گازوده بگیم آبهای مینرالی و همین گازدار همین وزن تیز میتیزانید از در برای زیاد شدنش و اگر شما هم با مثل من رفتار کنید احتمال
ин меравад. хоб орзу дар ҳақиқат аз он ногуфтаҳое ки доштем то ин хато накунам 2020 буд. бале 2020 баъд аз ковид буд. баъд аз ковид буд. бале 2020-21 бояд бошад. Ола мебинем 5-6 сол гузашт. 5-6 сол дар шоҳанбарӣ буд. бале ва як калимаеро гуфтам ки дарвешона ёдато бошад. ва орзуҷон дар ҳамун ҷо дошта гуфт ки чӣ калимаи зебо дарвешона. гӯштингиро дар теппаҳо гӯштингириҳо мекунанд, дарвешона ном дошт. мутаассифона ино ҳозир намегиранд дарвешона. баъд манам ҳамунҷо гаштам нигоҳ карда гуфтам дарвешона шоҳанбарӣ суханои хушрӯ зебо. дарвешона аҷоиб калима, вожаи зебо. бисёр вожаи зебост. атрофи вожаҳо ки ҳарф задем, боз ёдам омад ҳамун навиштаи исми падар дар телефонатон. дар як ҷо акай Асланшо нависта буде, дар ҷои дигар Асланшо падар. ин Асланшо падарро кай навишта кардед? ин баъди вафоташ аст, чун телефон баъди вафот. чаро баъди вафоташ падар шуд? куҷои виҷдон азоб дод? азоб медиҳад, хоҳӣ нахоҳӣ. чӣ азоб дод? вақте дар ҷаноза бисёриҳо ҳама касе омадан мисол таъзия баён мекардан, пеши ман меомаданд бисёриҳо ва ман таъзия мекардам. сомонаҳои интернетӣ ҳам бигем бо ман вай мекардам, хеле зиёд буд ва оҳиста баъд дарк мекунӣ ки ва вақте рафта ҷои хоби ҳоҷирашона обод карданаша ина он дар дӯши ман буд. яъне оҳиста ҳамун чӣ мегӯянд ба гуфтае бигем масъулияти оиладорӣ ва авлоддорӣ дар ҳамчун фарзанди калонӣ хоҳем нахоҳем падар аст охир. чизе бошад набошад уна қабул кардан дар кор. ва баъди маргаш ман ҳамчун гӯем дар навиштане ки дар падар навиштем дар телефон ҳамуна вай кардам, яъне қабул кардаги. гарчанде ки ҳозирам мумкин бо як сол ду сол паси дигар бо як ногуфтаҳои дигар кунем 100% қабул мешавад падар. чун сол гузашт Асланшо падар дар ин. куҷои азоби виҷдон дошт? азоби виҷдон аз чӣ яъне? намедонам аз чӣ бошад. азоби виҷдон аз чӣ шида метавонад дар ин сурат? шояд як кинае буд, намедонам. ба ҳар ҳол баъди маргаш исмашро падар навишта кардӣ дар телефон, вале то маргаш акай Асланшо буд. пас чаро баъди маргаш исмашро падар навишта кардӣ? чун гуфтам ку вақте ки гуфтед азоби виҷдон буд. азоби виҷдон аз они мо байни якдигар ягон мушкилоти падариву писариву бародарӣ надоштем ва баъди маргаш ҳам азоб маро ҳеҷ виҷдон баръакс гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин хел ҳис мекардам ки падар бигем Асланшо ифтихорам мекард, чунки ҳамун кас. кадом рӯз исмашро дигар навишта кардӣ? аку баъди маргам хоб биёй, марг хоб биёй хонаё. намедонам чӣ буд дар ҳамун шабу рӯзе ки ман падарро акаро Асланшо кардам дар ин телефони нав. лекин ҳамин хел гирифтам падар кардам, чунки телефоне агар Аскаршоҳ мебуд ӯ надошт телефон. агар мебуд эҳтимол Асланшо ака мемонд. мефаҳмед? Аскаршоҳ ки бобоям маро калон кард, падар бузург, он ки телефонаш ки набуд, барои ҳамин барои ман осонтар буд гузоштани номи падар. ҳеҷ вақт эҳсоси пушаймонӣ накашидед ки дар зинда буданаш исмашро падар менавиштед умедид? не, чунки мо якдигарро қабул кардаги будем. ҳамин хел мефаҳмед орзу? қабул ҳамин мо комфорт дар ҳамин буд. дар вақте ки он ҳам хиҷолат ҳис мекард ки ҳамчун писар, гарчанде дар баъзе бигем ҷойҳо дар куҷое ки ягон вай мешуд беғарз аз ногуфтаҳо, ба фикрам дар ногуфтаҳо набуд. ман чанд бор даъват карда будам бо иллати дарди поҳош падагра доштам, бисёр азоб мекард, наметонист биёяд. соҷида хонумаш ҳам медонад, ман чанд бор занг зада будам. шумо ба манам занг зада будед? ёдам аст. як рӯз пеш аз маргаш сари по дидам ки дар кӯча қадам мезад. ман 3 рӯз пеш аз маргаш дар масири хиёбони Рӯдакӣ дар чорроҳии Дефакто
با کدام یک رفیقش بود یا ظریف یا علیشیر نیماتوف، یکی در از اونها. چشمهاش عینک بود، اما شناختم از عینک موی زرد، سر اونو که و من ریش همیشه می‌خریدم موش، با او. از حرکتش شناختم. من با ماشین گذاشتم، آنها پیاده میرفتند. دیدم حالش خوب بود. خوب بود. بعد از یک روز در اینترنت همین خبری بد پهن شد. میدونید این روز یکشنبه بود، همون روزی مرگشون. ما در خانه بودم، سحر ساعت 9 خطا نکنم زنگ زده بودند. عادتی زنگ زدن نداشتن، یا منم یگون ضرورت کار یگون صحبت و زنگ زدن گفتن که کجا آمدم در خانه و اکا اصلا شو سلام نقص ساز زنگا بخیر. همین عادتی گپی من بود. همه لغ سبه اول پرسی کردیم، گفت لغ ساز خانه شدم چی حال داری؟ گشتم گفت شوکت شو میبینی؟ گفتم شوکت شو در کلوب در زندگیش گویلش زنگ نزد. گفتم نه زنگ شوکت دادرم، ما از پدر و مادر دو کس من شوکت شو زور شو چی؟ تو خیلی زور شو. گفتم با زندگی خودش در دبی زنگ شون بزن اول پرسیشون کن. تو زور شو با من نیاز ندارد، با اکا همیشه اکا کلانتره زنگ بزن و یا زنگ نزن تو زنگ بزن. اینا چه خیلی که من تا زنگ زدیستم خنده کرد. راست چی حال داریم؟ تو هم یک تیاری دیدیستم باید طرفی شمال بازار است کوشانیام همونجا یک ثبت دارم. گفت در روز یک شنبه. گفتم نقص. بعد ما با چی صحبت دیگری کردیم یادم نیست. اینجا این قسمتی دیگه میشه. تو خمر رو ریشو گیرم که ثبت چی هست، ریش بلندتر است. سرم میشویم. خوب میکنی. خیلی بعد بیا. تو خیلی بعد ثبت ممکن تو نیست فیروزی تمام کنم، بعد قسمت بیگاه هم میدارم. این روز یک شنبه است. فکر خوب. همین وقتی ما تلفن موندیم ایبان 30 دقیقه گذشت یا 40 دقیقه گذشت، من خستم نیت ریشگیری و سرشویی داشتم که با زنگ شد. گفتم لبا چی شد؟ که خواهرچه کنجکیمون آزاده از اپای ساجده بانو کنجکی گفت پدر نفس نکشیدیسته چیکاری کرد نمیدونم. اون کجا بود؟ گفت دوش در آمد، همام در آمد. چخیل نفس خیلی شاکی. خستم پریدم نمیدونم چخیل در تاکسی ششتم تا همون رفتن. روز یکشنبه کی بود، ماشین کم بود، همه بالای تکستیل هیچ یادم نمیاد. بیچاره همون راننده که زر کن گاز زر کن. رسیدیم که دکترها برآمدستن، بسیار دکترها فعال آمدن، تیز آمدن، حتی پیش از من رسیدن. دکترها برآمدن، همسایه در آورده راست کردن. بعد گفتیم که شاید سبب من نباشم که اونم حواسی حمام کرد. این چیز در من بود که من گفتم که حمام میکنم، کاری هست، کاری دارم، ریش گرفتن در کار، که اونم حواس کرد و رفت حمام. چون حمام عادت بسیار گرم آبازی کردن داشت. اساس در یک هفته یک بار همین گل و شلفه و نمک و پاهاش هم درد میکردن. بسیار چیزها هم با هم ارالش میکرد. در همون وان نمیگیریم، پرینی وان نمیگیری، همون پر میکرده. همونجا 20 دقیقه میشیشت. همین کار هم کردیم این دفعه. و این دفعه دلش پشت، یعنی که همون دل میزند، با اصطلاح روسی پریدنی زدنی. اگر قفا باشد از روی گفته دکترها از دهن و بینی از کجای شکافی است خون نمیبرآمد است، از پیشش میبرآمد است. همین بود است. خون نبرآمد. این یعنی که از قفا بود. خیلی دیگر من یادم است که برآوردم، یک جمع موندم، یک کوشش کردم که نشد. بعد جانا اومدن یک دقیقه پس از من، خارزه ها اومدن، هم خیلی دیگر همین. ولی همون وقتی که با تلفن گفتگو میکردید، بله، پرسید که زنگ بزن به برادرها. بله. اگر اونها زنگ نزدن خودت زنگ بزن. و بعد تو گفتی که ریش میگیری و کار داری، حمام میکنی، صحبت رو قطع کردی. این طور به نظرم رسید که در امتداد صحبت ها دائم میخواستی صحبت رو زود قطع بکنی. همون روز قطع بکنم. خودت میخواستی که صحبت رو زود قطع بکنی. بله. یعنی سنگین بود. با او سنگین بود صحبت کردن. سنگین نبود. من چرا میخواستی که زود صحبت رو قطع بکنی؟ چون من صبر داشتم و ماشین غیر از این صبر بهانه است.
فقط شهرت. نه، من میتواند باید بهانه باشه. دریاب میکردم که ریش ریش می‌گرفتم. بهانه است، ثبت بهانه است، همان بهانه است. چرا میخواستی زود قطع بکنی؟ چون ماشین آمده ایستاده است آرزو جان بفهم. حاضر اکنون ما فهمیدم که ما حاضر میبریم به یک جای میبریم که تو قطع کردن میخواستی. نه این چی نیست. ما صحبت کردیم. ما حاضر یادم است اون تلفن کونه است من بعد روان میکنم 8 دقیقه یا 8 و نیم دقیقه صحبت کردیم. خیلی صحبت کردیم. وای این 8 می‌فهمی؟ ساعت نیست؟ 1 ساعت نیست اما 8 و نیم دقیقه صحبت ما و گفت آفرین. برای 8 دقیقه صحبت من احسان منظورم می‌کنم. که صحبتی که 1 دقیقه باشد سر و سیما باشی در 1 دقیقه 2 دقیقه کسی که نباشد صحبت قطع میکنه. به هر حال شهرت شما من گناهکار کردنی نیستم شما رو که میخواهید زود صحبت رو قطع بکنید. یعنی در زندگی آدم دردها و زخم‌های هستند که گاهی حتی نمیخواهی صحبت رو دوام بدهی، صحبت دوام داشته باشد به نه، خاطر این چیز که نبود. کسی رو نرنجانی یا برای خودت سرگرانی نیارد. این زندگی خودت از حق داری. لیکن در صحبت قطع کردن ما صحبت ما حواس و بگیم آرزو و نیتی نداشتیم قطع کنیم. یعنی پس منظور چرا من زود که میخواستی که صحبت رو قطع بکنی ما همیشه؟ صحبت رو قطع کردنی نبودیم. بفهم گوش کن. ما وقتی صحبت کردیم 8 دقیقه بعد گفت چی؟ ما گفتم که من همین خیلی گفت صحبت رو گفت دادارو رو گفت خبر بگیر. من اونم میخوام از اون پشیمونم از صحبت قطع کردن. پشیمون از اون هستم که در صداش چی حس کردم. کم این چیزا حس میکنی میدونی صدای آخرش آهنگ پشیمانی داشت؟ آهنگی صدای قاق میبرآمد. یعنی که خودی صدا شیرینی مزه دارد در وزن در این صدای خسته بود. صدای کمی با باریکتری بود. بعد ایستاده بگیم انالیز کردم که ما صحبت آخرانمون چی خیلی بود. انا گپ در کجا بود یعنی درد میکرد است. انا شهرت رابطه میانی برادرها خوب نیست که پدر تاکید کرد زنگ بزنید از حال همدیگر پرسان باشید. خودت گفتی که مثلا برادرت که در دبی هست با من نیاز ندارد. از این من سرزنش کرد. چرا این گونه حرف های کینه‌آمیز؟ اگه من همچون هزل گفتم اگه اصلا شو تو این با جای هزل رسید نمیتواند سخنی که من چرا هزل؟ چرا همه رو با جانب هزل میکشید؟ گوش کنید آرزو جان شما درست من میفهمم که شما کجا برده ایستاده اید لیکن بفهمید ظهور شو دادرم در دبی در دبی شوکت شو در کلاب احتیاج ندارد به زنگی تلفنی خودت. احتیاج هم وقت باید داشته باشن و ما کم گپ میزنیم ولی هم یک بار زنگ میزنیم یا 1 بار زنگ میزنیم ولی با پدر این رو با کنایه گفتید که او با من نیاز ندارد و زنگ من نیاز ندارد. فکر نکردید که این شاید تا یک اندازه به او سخت میرسد؟ همیشه منم میخواستم که مثل پدر که با من زنگ بزنن من اکا یکون چیزی بپرسم. انا این دیگه گپ دارد. من همیشه تا حاضر انتظار زنگای او هستم. این حقیقت دارد. من باور کردم. با استیل استانیسلافسکی رحمت آرزو این نمیخواستم بگم. همین کلانتر شما کلانتر باشید همیشه میخواهید که یک خورده یک زنگ بزند یک احوال پرسید کند یا یگون چیز دیگری کلانتر. وقتی که مثلا دادر زنگ نمیزند یا که چی نمیشد با برادری بزرگ سخت میرسد. درست است. همینم با این معنا گفتم که خیلی دادرمو با جای رسیدن صاحب فرزنده و زندگی چون با من نیاز هم ندارن. نه میگه گپ در نیاز نیست تو اکای تو زنگ بزن. همین گپای آخری که بود بله گفتم گپ بزن ولی کجا من خیلی ریش میگیرم بعد کجا تو فلان جا میرم من سرشویی هم برم خیلی باشه برو پای کار چا بعد بیا با صحبت میکنیم تو خیلی بگه بعدی ثبت کوشانیان حتما میدرم شید امروز یک شنبه خیلی استراحتی ام تو شید خیلی میبینیم دیگه. خب یعنی این خیلی صحبت تمام کردیم آخری صحبتمون. خب وقتی که زنگم شد با ما گفتم ها اگه اصلا شد اینجا ما یگون چیز فراموش کرده که من سر کردم که خاموشی عجبه. بعد آزادما گفت که پدر همین خیلی چیزی شد که دیگر اون طرف دیگر رنگ دیگر گرفت. قبل از این دلش درد نمیکرد؟ پدرش از اون میداد دل نه لیکن از اونی که مثل پیشیبر پدر همیشه سرخچه بود. این پیشیبر من فکر میکردم که الرژی است. علامتی چی بود؟ سرخچه یعنی که همون دلدردی داشت است
یعنی که پیش قفس سینگی کمی سرخ است همیشه سرخچه بود یا آفتاب سرخش کرده است یا مثل من عادتی گشاد در داشت و همین سرخی شاید از نور آفتاب باشد که نمیفورد به پوست. بعدا خلاصه برآوردم که احتمال همون دل چون گفتن دکترها که این در پایش همین خیلی یک گذراندگی بود است هفته پیش. هفته پیش؟ بله هفته پیش گذرانده بود است و هیچ خودش هم نفهمید است، هیچ کی هم نفهمید است. یا میگن که میکرا یا مکرا این سو چیز یک خیلی داشت است. با طبیبان مراجعت نکرده است؟ یک روز پیش طبیبان بود است. نه هفته قبل؟ نه میگه برای خودش هم نمیدونست است. احتمال خودش هم ندونست که در پایش گذراند است. طبیبی که بعدی کرده رفتنش. اگر گفت اگر نمیگذراند امروز نمیشد. و سببش آبی گرم، همون آبی گرم در حمام ممکن نبود است. برای همه ممکن نیست. آب بسیار هر وقتی که من آب یکی میرسیدم همون در حمام میگفتم چقدر آب گرم، میگه ما مرده که ما گرم ما گرم شما این در آب شیرگرم آب گرم شده. خیلی شوخی. یعنی این هم شاید تا جای تاثیر است. سر آب گرمی با دستم میزدم دستم میسوخت. تو خیلی سر میشوی. ولی اینجا نیست تو یک حد خودتان را گناهکار حساب دید که موضوع حمام را برداشتید؟ کی پرسید بعد من خیریش گیرم حمام کنم ماشینم باید بیاید خیلی باشه تا پای کار شو. خود به خود گفتی که بعد مرگ بعد روز گذشت شاید که من سبب شدم که گفتم من حمام میدارم و هم استاد گفت بیا من هم حمام دارم. یعنی تو حال سبب مرگش یک درجه خودتون رو حساب میکنید؟ این اشتباه است. خیلی فکر خطا. همش کار خدا است. فکر درونسوز، فکری که هستی آدم رو خراب میکند، روان انسان رو خراب میکند. این فکر رو اصلا اثراتون بدر کنید شورت. شما هم یک عمر حمام میکرد، یک عمر میکرد با همون درجه، با همون ترتیب. بله اینجا گناهی کسی نیست از قضا و قدر دیدن در کار. ولی روزی بود بعدی رحلت، بعدی رفتنی پدر چی تغییری در زندگی به وقوع پیوست؟ بین برادرها، بین نزدیکان همه از هم سردتر شدن یا نزدیکتر شدید؟ من فکر میکنم من خودم دیگر شدم در این یک سال. خیلی چیزا من حس میکنم، خیلی چیزا من با هوای تازه برآمدن شد. یعنی که راه میام که پارک باغ بیام یک فکری کنم، یک فکری شدم. بسیار منزل ها میرم، منزل های مثل لوچو پدر اونجا خوب است، عمک بابام ببینی زورما در سراسیا خوبند. همین رفتن من به همین منزل ها در همین یک سال خیلی زیاد شد. من نمیگم که من نمیرفتم مثل منزل سری آسیا خشتم، لیکن کمتر با معنی که شاید یک ماه یا زیادتر یا 2 ماه میگذشتم میدر آمدم. اگر با طرفی مثال سری آسیا بالا حاضر باشد هفته دیر 2 هفته حتما این منزل اون منزل رحمتی مادر در تا طرف 9 کیلومتر میروید. چی میگوید اونجا؟ دعا میکنم، دعا حتما دعا. بعضی وقت صحبت میکنم خطیش. چی میگوید؟ خیلی صحبتی زندگی من میکنم، صحبتی چی میگوید؟ اکنون اون بعضی صحبت هست، بعضی چیزایی هست که بیا نگویم اینجا. بعضی وقت درد دل میکنم، مثال دردهای دل. از کدام دردها؟ از هر خیلی دردهای دلی که امروز نیستی که من از خودت مصلحت بپرسم. مثال سلام پدر. سلام پدر. مثال چی؟ امروز چی شد؟ امروز چی شد؟ چی اثری من گذاشت؟ چی مشکلی دارم؟ چی مشکلی ندارم؟ من بعضی چیزا رو بزنید. چی مشکلی رو پیش پدر بردید به سر گورش؟ مثال میگه خیلی زندگیم به خود رفته است. البته پیش از دعا و بعد از پیش خسته رفتن هم دعا است. در بین وقتی صحبت میکنی درد دل میکنی، میگه بعضی مشکلی هم برآمد. میفهمم که اون جسم از دروجه من اینم میفهمم، لیکن با کسی باید بگویی. روحش میشنود. امیدوارم. بعدی عرض و شکایت بردن پیشی گوری پدر چیزی تغییر مییابد؟
дар ман тағйир меёбад, яъне ман сабук мешам. Ин асос. اون مالیوی اون مالیوی پیشش عذرخواهی کردی؟ 100 بار. برای چی؟ برای کدام گناه؟ برای کی چی خیلی گم؟ برای اون که عذرخواهی من کنکرتی نبود. عذرخواهی من این من یک دو چیز یاد آورده ایستادم. عذرخواهی من فکر میکنم در مجموع بود. شاید که در کجایی که یا گپی سختی گفتم یا یگان ناپسندی کردم امروز تو در این تای زمینی یادتون هست ناپسندی گپگردانی حادثه یک حادثه یادم نمیرود وقتی که من خواستم دانشکده صنعت فرهنگ صنعت هنرهای زیبانم داشت وقتا نخوانم یعنی سیوم کورس بودم یا چهارم وقتا جنگ بود همین همه من هم نخواستم پرتم مسکو رو چیکار کنم یک فکرای جوانی چی بعدم خیلی سخت داشته یک سخت رفتیم من نمیخوام خواندن میگو میخونی بعد میگو تو با من دیپلم میبیاری بعد تو چی گپگردانی کردی چیش گفتی من میرم انا بچه‌ها رفتن اینا رفتن یوش من میرم مسکو اونجا کار میکنم همه رفتستن این اون سخت گیری کردم یک روی کردم گپگردانی کردم سخت هم رفتیم گیز وای شد بسیار هیجان اومد سرخ شد سفید شد خیست از روش چشماش کلان که بود یک بار سرخ کلان شدن لیکن نزد و میخواد بسیار باوقار گپ زد میگه منم همون یک روی کرده ایستادم من رفتم اون خانه اون کس رفت دیگر خانه یک مدتی گذشت پگاش شدیم سر شیرچای گپ نزده شیرچای میخوردیم همین این آرام شدیم یگون بار تنه‌اشو نکردید که مرا کلان نکردید نه یگان بار من فکر میکنم که خودش هم میرم بسیار خرسند از اون بود که من در تربیه بابا و بیبی بدم حتی دادری من شفقت شاید در نظرم گرفته کلاب روان کرد برای من هم راحت است مثلا من از زنم جدا شده باشم و سه فرزند مرا با پدر بزرگ و مادر بزرگ کلان کند و من یک زندگی دیگر رو اختیار کنم و راحت بله شما درست میگید شما 100% درست میگید گوش کنید گپ سر اون که در وقتی شوروی وقتی که پدر مادر جدا میشوند یک تشه اگر سود با شما میدید یک دیگرش به بانوی شما سابق بانو و در همون وقت در دست ولی چرا میشد که اویلادور بشود مثلا با خانمی ساجیده و شما رو نیز در کنارش نگه بدارد میشد این خیلی چرا نشد بله چرا احتمال میرود چرا نشد شاید که همون دو خانه های کوچکی که همین باشد سبب ولی آدم های قدیمی میگویند که در یک خانه 4 متره 7 نفر کودک رو کلان کرده یا مویز 40 قلندر خورده بله چرا نشد چرا نشد که رفته از لوچوب میپرسید خب رفته از لوچوب میپرسید دور جان من از کجا دارم گفتک ناگفته ها برای همین ناآمد خدا رحمت کند برای همین نه بسیار رساله ما بسیار میندار هستیم چی من چی دادرم که ما در دستی پدر بزرگ و مادر بزرگ کلان شدیم شما تصور نمیکنید اونها چی خیل بودند مثال در فرقیت با پدر من چیزی باشد نباشد پدر من پدر احساساتی بود پدر من ایجادکار بود ایجادکار همش احساساتی هم خودت میدونی پدر بزرگش معلم کلان مکتب ادبیات شناس مثال مادر تیلا زن خواهر نیزارما زری رخسارما تیلا زن بدن و وقتی ما رو تربیت میکردن ما رو ارکه تربیت نکردن مثل فرزند تربیت کردن مثل نبیره دوستدار بابا است بله من حس میکردم که در اون مسکویچ من میشتم کجای میرفتیم با بابایم من میرفتم لیکن در مسئله سخت گیری در مسئله خواندن در مسئله مثال که علف درزه و پاده و نوبتی پاده و نمیدونم همه کاری که مهنت همیشه میکرد یک میگفت او رفته در این قاریا میگفتن در نزدیکی خونه رفته قالین زن نه برای اونی که اون دوره شوروی بود کم بیش یا رفته وای میکردیم پلادوش میگفتن همسایگی ما از این طرف بود اونجا در این چیا بودن قطعه ها اما قطعه ها را میخ میزدیم بیستی هم بود یا بطینی دوره شوروی مثال مهنت کنید یعنی ما را کوشش میکرد که مهنت یک کمی اگر خالگی میفته میگفت فرو باشم او توتوی داشت است که توتوی تاش برای بوز گوسپنده همون برگوی توتا یگان قاپک دیگر بیار
بسیار بیدید که میگم 15-20 دقیقه داره، یعنی در همین بیکار نبودیم، هم مشق میرفتیم، هم کم و بیش میخوندیم، هم کاری خوجگی در دوشمون بود و این از ما حاضر ما اسمم شکر میکنم که همین روزا رو ما دیدیم، من دیدم. شهرت یک سوال پیشکش کردم، سوال رو کمی دیگر طرف شما بردید. کدامش؟ گفتم که بعدی رحلت پدر شادروان مناسبت با عزیزان و نزدیکان چگونه شد؟ یعنی قریبتر شدید یا دورتر شدید؟ گفتید که من دیگر شدم. اما در مجموع دیگرها چی؟ همون زندگی است، همون حال احوال است. حال احوال یعنی که اونی نیست که ما یکدیگر را نقض نمیبینیم یا یکدیگر مثلا بد میبینیم، این چیزا نیست، همه خوب است. ما بسیار دوست هستیم با اهل عائله، چون تربیت بالا گرفتیم. خودی زورشو هم از دو 20 کیلو بچه است. یگان کمبودی اون نداریم، کمبودی نیست، با سواد هستند، با مدنیت هستند، با فرهنگ هستند، میفهمن اوزیر زمانه دیگر است، هر روز زنگ نمیزنن، گرنگ نمیکنن، زندگی خودشون دارن. گاهی صحبت میکنیم چه خیلی بود در وقتی پدر میخواست که من هیچ جایدم نمیرود، میگفت که همین شما کوشش کنید که هستیم و نیستیم ما و عائله را، این همه در همه عائله است، نگاه دارید، همیشه صحبت کنید، همه با هم باشید. کلانترها شما واسطگی زیاد دارد. خانم ساجیده مادر اندر شما چی حال دارد؟ ما با پای ساجیدهش میگم چه خیلی بودیم، ما خیلی موندیم. ما شخصا من از خود جواب میگم چیزی که در ما است. ما در ما یگون در من شخصا یگون دیگرگونی نشد است. همون خیلی که اپا بود اپا موند. رفت و اومونم همون خیلی هر وقتی که اگر با صدبر گذارم اون طرف خانه وطن میدارم. هفته نشد در اومده بودیم. با بانو ساجیده اپای ساجیده همون اپاگیش داداری منو پای ساجیده مونده است، شکر. و امیدوار هستم که تا وقتی که هست سختی پشت سر کرد مصیبت رحلت شوهرش رو. خیلی تا حاضر به خود نامده ایستاده است، تا حاضر هر وقت من رفته رو آرام میکنم که خیر کنون روزی بود میگن خدا رحمتشون کند، اکنون فکر زندگی کردن. یک سوال دیگر پیشکش میکنم. عکس مادر را یک مصور با شما تقدیم کرد، مادر خودتان را تقدیم کرد که در برنامه قبلی ناگفته ها ما در این خصوص حرف زدیم. یعنی اون جوان هم نام شما است، نامشون آرزو. سپاس آرزو. و آرزو هم با من پیشنهاد دیگر که ما همین شب با او گپ زدیم که من پگاه نزد شما آرزو میآیم. گفت که اکای شورت شاه یک خواهش مرا به آرزو رسانید که من رسام آماده هستم که چی دلخواه عکسی که اکای آرزو میخواهد برای اون کسا پیشنهاد کنم کشیده، اگر خواهند عائله فرزند. قبول است، 100% قبول است، این آرزوی من است، من حتما میام. من بسیار بود همه ناگفته های اکای آرزو تماشا میکنم. سپاس. و من آماده هستم که عکسی که میخواهم برایشون پیشنهاد کنم. خب آرزو ناگفته ها رو تماشا کرد. ناگفته ها رو بعد اونی که با او پیشنهاد کردن که رسم مادری من را بکشد، او در آمده ناگفته ها رو تماشا کرده است که من چی گفتم از کی است. بعد پیشنهاد دختری تقایم، این من دیروز فهمیدم که دختری تقایم فیروز دخترش زفنونبی پیشنهاد کرده است که همین رسم مادر را بکشده و همین کار کرد. بعد پیشنهاد من اگر شما تماشا کرده باشید، بعدی که من عکس رو گرفتم گفتن شما کی را پیشنهاد میکنید؟ من پیشنهاد کردم رسمی بانوی شناخته را مادرشان که گذاشتن مولانا نجم‌الدین زاده را، من اون را پیشنهاد کردم که مادرشان 6-7 ماه پیش رحلت شدند. دیدم بعداً ما با یک خیلی بله پر تاثیر بود. خیلی برای منم ناگهانی بود که از مادرم آورده دادن، چون ما برای بانو مولانا تیاری دیده ایستاده بودیم. آرزو من حرف ندارم. عجب کارهایی میکند این آرزو، حسیات و بی نهایت با اون تارهای نازک دل نخون میزند. با گفت که من بزرگی هنر نیز همین است. گفت من استادا دارم که حتما اون میموند، من نمیتونم میگه گفته، لیکن شما بگین که استادی من گفت در کلاب است، نامشون طالب جان باقیف، فرزندشون محمد جان باقیف
حافظ سراینده بود است که با شما نگفته‌های داشته است. نگفته‌ها با محمد جان با قیف داشته. بله بله بود محمد پدر اون کس استاد همین آرزو و استاد یعنی که استادش بگیم یک بسیار خدا رحمتش کند بسیار رسام بزرگ بودن در حقیقت. زیارتشاه داوودوف همین اگه رسانه که ما استادام میندار هستیم که به این روزا ما هم رسیدیم. فکر میکنیم در آینده نزدیک شما با آرزوها میخرید و سام صحبت میشید. برای دعوتتون هزار رحمت، تشکر زیاد. ما بسیار میندار هستم که در این مدت 4-5 سال باز نگفته های دیگری پیدا شده، ما با هم واخوردیم در این سری میز توانستیم جواب داده یا نتوانستیم. از بینندگان من بخشش اونم میپرسم که اگر اگه سختی گفته باشم این قبول کنند این بخشش ما را. این خلاصه ها، این اشاره ها به انجام برنامه است. شهرت خیلی ماهرانه مؤدبانه با این اشاره ها برنامه را میخواهد به پایان ببرد، ولی من از این بیش دیگر شهرت جان را اذیت نمیکنم، زیرا من خودم هنر شهرت را دوست میدارم، مخلصش هستم و تمنا میکنم که همیشه بیاید. برنامه نگفته ها این یگان قالبی نیست که یک بار آمدی و دیگر نیایی. بله. نه، هر سال بیایند. بله. هنرمندان. برنامه نگفته ها منبری هنرمندان است. بشورا سپاس. و یک اعلان دیگر را اگر با اجازت شما. یک سوال دیگر شهرت. بله. اعلان رو بگو بعد پیشکش میکنم. این سوال قریب از خودم رو نمیبخشیدم. بعد وقت ته برنامه در یادم میزد میگفتم که اعلان در آخر گفته میشود. در منطقه شما بریده اینا در آخر میموند. روزهای نزدیک آرزو 2-3 کلیپی میگیرد که در آنجا ما نقش میآفریم و شما حتما میبینید. بله درست است. شهرت اخیر با خالده آوردیم با لباس سیاه زهر چکندید. بسیار خوب. اکنون یک سوال دیگر در آغاز برنامه گفتید که سر گوری پدر می روید. بله. از دشواری های زندگی حرف میزنید و خود رو رها میکنید از این مشکلی ها. گفتید که خیلی مشکلی های زندگی. پرسیدم که چی؟ گفتید که خیلی همین دو تاز گیرودار. از بانک قرض دارید؟ تمام کردم قرض. برای همین خوشحال هستم. یعنی که اخیر گرفتم تمامشم کردم شکر. خیلی خوب. اساس که قرضدار نیستم. با همین حرفی بسیار شادی آور که شهرت جان از بانک قرض دار نیست و شهرت جان روزهای نزدیک در کلیپ هایی که ما تهیه میکنیم اشتراک میکنند. برنامه رو با پایان میبریم. عزیزانم خیر.